میخوای جمع یک ستون رو فقط وقتی حساب کنی که یک شرط خاص برقرار باشه یا حتی چند شرط همزمان. پس باید سام ایف و سام ایفز رو بلد باشی. این ویدیو دقیقا همون چیزیه که دنبالش بودی. دوستان خوبم، سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشمیشه. ما توی ویدیوهای قبلی با توابع مختلف آشنا شدیم. یکی از توابعی که یاد گرفتیم تابع سام بود که از گروه توابع ریاضی حساب میشد. توی این جلسه ما میخوایم تابع سام رو با تابع ایف ترکیب کنیم و جمع شرطی انجام بدیم. بریم و با هم شروع کنیم. فایل اکسل این جلسه رو داخل کانال تلگراممون قرار میدم. آدرس کانال رو هم توی دیسکریپشن نوشتم. میتونید دانلود کنید و تمرین ها رو انجام بدید. اگر یادتون باشه تابع سام یک بازه یا یک ستون رو برامون جمع میزن. خیلی راحت ما میتونیم از روش های مختلف تابع سام رو استفاده کنیم. الان به کمک تابع سام جمع این مجموعه محاسبه میشه. بریم سراغ تابع سام ایف. تابع ایف رو که یاد گرفتید. تابع ایف یک سری شرط ها رو بررسی میکرد. تابع سام هم که گفتیم جمع رو انجام میده. سام ایف یعنی اگر شرطی برقرار باشه برامون یک بازه‌ای رو جمع بزنه. ببینیم چجوری تابع سام ایف کار میکنه. چند تا مثال اینجا قرار دادم. فرض کنید یه جدولی داریم، یک سری نام محصول داریم، هر کدومشون یه قیمتی دارن و ما میخوایم مجموع قیمت تلویزیون رو حساب کنیم. خب پس اولین تابعی که استفاده میکنیم تابع سام ایف هستش، چون اینجا یک شرط داریم. تابع سام ایف فقط اجازه میده که یک شرط رو بررسی کنیم. تابع سام ایف 3 تا آرگومان داره. الان توی این تول تیپ یا پنجره راهنما که باز شده میبینید که آرگومان اول نوشته رنج. رنج یعنی اون محدوده‌ای که قرار شرط رو برامون بررسی کنه. خب ما میخوایم توی نام محصول بررسی کنه و بگرده تلویزیون رو پیدا کنه. پس رنج یا بازه اول میشه ستونی که نام محصول داخلش نوشته شده. یعنی کل این ستون نام محصول G4 تا G20. خب کاما رو میذارم، یه آتو اینتر میزنم که اون نظم برقرار باشه. قسمت بعدی کریتریا یا اون معیارمونه، اون شرط مورد نظرمونه. خب میخوایم توی این ستون کلمه تلویزیون رو پیدا کنه. پس کلمه تلویزیون رو مینویسم. فقط حواسم هست حتما باید داخل گیومه نوشته بشه وگرنه ارور میده. خب پس اینم شد شرطمون. توی این تول تیپ آرگومان سوم پررنگ شد، سام رنج یا اون بازه‌ای که قراره جمع انجام بشه، یعنی بازه قیمت. پس من دوباره یه آتو اینتر میزنم و این بازه رو تایپ میکنم J4 تا J20. خب الان میبینید که 3 تا خط دارن و 3 تا آرگومان. آرگومان اول رنج یعنی اون محدوده یا بازه‌ای که قرار شرط داخل اون بررسی بشه. آرگومان دوم کریتریا یا اون معیار و شرطمون. آرگومان سوم سام رنج یا بازه‌ای که قرار جمع زده بشه. اینتر که بزنم جمع تمام محصولاتی که تلویزیون هستند رو نشون میده. توی این جدول من همه رو کنار هم نوشتم برای اینکه بتونیم با هم چک کنیم. الان روی این قسمت که تلویزیون هست سلکت میکنم و روی نوار وضعیت مجموعشون رو میتونم ببینم که دقیقاً با این عدد مساویه. ولی توی مثال‌های واقعی ممکنه که این کلمه ها کنار هم نباشه، بنابراین تابع سام ایف به کمک ما میاد. یه بار دیگه داخل این سلول دبل کلیک میکنم. ما میتونیم این شرط رو به جای اینکه بیایم و دستی تایپ کنیم داخل یک سلول دیگه بنویسیم، مثل تلویزیون که من الان داخل M3 نوشتم، و به جای اینکه شرط رو تایپ کنیم اون سلول رو انتخاب کنیم. این کار
چه مزیتی داره؟ اولا نیازی به گذاشتن گیومه نداره. متنی که می نویسیم حتما باید داخل دابل کوتیشن باشه، ولی در این حالت فقط سلول رو انتخاب میکنیم. دیگه این که اگر نوشته داخل اون سلول تغییر بکنه، جواب هم به طور خودکار بروز میشه. الان من اینتر میزنم، میبینید که جواب مثل قبله چون تلویزیون رو نوشتم. حالا میام و یک محصول دیگه انتخاب میکنم. میبینید که جواب به طور خودکار بروز میشه. یک بار دیگه این سلول رو دبل کلیک میکنم. ما اینجا میتونستیم به جای اینکه تلویزیون تایپ کنیم مثل کاری که اول کردیم، بنویسیم مساویه تلویزیون، مساویه اون شرطمون. این روش هم درسته، ولی خب چون حذف کردن مساوی اشکالی ایجاد نمیکنه و کار ما رو ساده تر میکنه، پس زمانی که مساوی یک عبارتی هست ما میتونیم این عملگر مساوی رو حذف کنیم. باز هم جواب همونه. حالا این مثالی که زدم باعث میشه که بتونید 3 مثال بعدی رو راحت تر درک کنید. فرض کنید ما میخوایم بگیم تمام محصولاتی که تلویزیون نیستند رو با هم جمع کن. یعنی جمع قیمت این ناحیه رو لازم داریم به شرطی که تلویزیون نباشه، هر چیز دیگه ای باشه. پس اینجا من مساوی سام ایف رو دوباره می نویسم. خب رنج یا محدوده‌ای که قراره شرط رو بررسی کنه. کاما آلت و اینتر گیرومه رو میذارم، علامت نامساوی، حالا تلویزیون رو مینویسم. یعنی دقیقا مثل حالت قبل، ولی به جایی که علامت مساوی بذارم نوشتم نامساوی. و حالا بازه‌ای که قراره مقادیرش با هم جمع بشه. اینتر. این عدد جمع تمام مقادیر این ستون هست منهای این تعدادی که نوشته تلویزیون. مورد بعدی زمانی هست که ما میخوایم بگیم اگر توی یک بازه مقادیر بیشتر یا کمتر از یک مقدار خاصی بودند اونها رو با هم جمع کنه. دوباره سام ایف رو می نویسم. این دفعه من میخوام قیمت ها رو با هم جمع بکنه به شرطی که داخل همین بازه قیمت عددها بیشتر از 10 میلیون باشه. پس رنج یا محدوده‌ای که قرار شرطمون بررسی بشه همون ستون قیمت هست. خب آلت و اینتر رو میزنم، دوباره گیومه رو میذارم، یعنی علامت بزرگتر، علامت کوچکتر، علامت مساوی، علامت نامساوی، همه اینها داخل گیومه میره. خب بزرگتر از 10 میلیون. دوباره گیومه رو میبندم، کاما میذارم. خب دوباره بازه‌ای که باید با هم جمع بشه هم همون هست، یعنی رنج یا همون بازه شرط و سام رنج یعنی بازه جمع جفتش یکی هست. خب اینتر میزنم و این عددی که اینجا میبینیم توی این ستون گشته تمام عددهایی که بیشتر از 10 میلیون هستن پیدا کرده و با هم جمع کرده. یک بار دیگه دبل کلیک میکنم. ما اینجا به جای بزرگتر میتونستیم بقیه عملگرها رو هم بذاریم، مثلا بزرگتر مساوی یا کوچیکتر یا کوچیکتر مساوی، همشون مثل هم هستن. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که زمانی که رنج و سام رنج مثل هم هستن، یعنی الان هم رنج J4 تا J20 هست و هم سام رنج، در این حالت ما میتونیم دیگه سام رنج رو ننویسیم، یعنی تبدیل میشه به 2 آرگومان به جای 3 تا. این کاما هم خاک میشه، الان با 2 تا آرگومان هم به ما جواب میده. یعنی اگر شما سام رنجتون و رنجتون یک سام بود، فقط همون داخل رنج بنویسید کافی هست. اینتر و جواب مشخصه. خب توی مثال اول که ما اینجا M3 رو انتخاب کردیم، اگر من تلویزیون رو انتخاب کنم جمع این ناحیه رو به همون نشون میده و این که جلوش نوشته تلویزیون خانگی جزو تلویزیون حساب نمیشه.
اگر شما میخواین جمع یک شرطی رو محاسبه کنه و اون شرط ممکنه قبل و بعدش حروف دیگه یا کلمات دیگه هم باشه، در این حالت میتونین از ستاره استفاده کنید. یعنی بعد از اینکه سام ایف رو نوشتید، بازه رو که انتخاب میکنید، حالا اینجا دوباره دابل کوتیشن رو میذارید. تلویزیون رو که میخواید بذارید، یه ستاره اولش میذارید، تلویزیون رو مینویسید، یه ستاره هم آخرش. در این حالت اگر قبلش یا بعدش کلمه دیگه‌ای باشه، اون رو هم حساب میکنه. اگر فقط بعدش بذارید، مثلا تلویزیون خانگی رو حساب میکنه ولی دستگاه تلویزیون رو حساب نمیکنه. اگر بعدش نذارید، خانگی رو حساب نمیکنه ولی دستگاه تلویزیون رو حساب میکنه. پس با توجه به اینکه نیازتون چی هست، میتونید قبلش یا بعدش یا هر دو ستاره بذارید. کاما رو میذارم، بقیه کار همون هستش. اینتر. و اینجا مجموع این قسمت رو برای ما محاسبه کرد که توی نوار وضعیت هم میتونید بررسیش کنید. خب من یه مثال دیگه اینجا قرار دادم. میخوام مجموع قیمت رو برای محصولاتی که تولید کنندهشون شیائومی هستش محاسبه کنیم. بیاین این مثال رو از یک روش دیگه حل کنیم. بریم تو سربرگ فرمیولاز. تاب سام ایف جزء گروه ریاضی هست. پس دسته‌بندی متن رو باز میکنیم و تاب سام ایف رو پیدا میکنیم. سام ایف و سام ایفز پشت سر هم قرار گرفتن. سام ایف رو کلیک میکنم. حواسم هست قبلش رو اون سلولی که میخوام نتیجه رو ببینم کلیک کرده باشم. پنجره‌ای که باز میشه 3 تا آرگومان رو به من نشون میده. آرگومان اول رنج هست. هم میتونم انتخاب کنم و هم میتونم تایپ کنم. این دفعه بازه H4 تا H20 رو باید انتخاب کنم، چون توی ستون نام تولید کننده میخوام دنبال شیائومی بگردم و این جلو یک آرایه داره به من نشون میده که داخل این بازه تمام مقادیر سلول ها رو نمایش میده. قسمت بعدی شرطمونه که دوباره هم میتونم تایپش کنم، دستی مثلا LG. دیگه اینجا نیازی به گیومه گذاشتن نیست، من تایپش میکنم خودش گیومه رو میذاره. یا میتونم یک سلول انتخاب کنم مثل سلول M6. و قسمت بعدی سام رنج که همون J4 تا J20 هست. حالا چون M6 رو انتخاب کردم، اینجا میتونه به طور خودکار بروز بشه جواب ها. اینتر که بزنم جواب رو دارم میبینم و اگر نام تولید کننده تغییر کنه، مجموع قیمت هم تغییر میکنه. ما تا اینجا فقط با یک شرط سر و کار داشتیم. مثلا میگفتیم فقط اگر تلویزیون بود جمع بزن. اگر سوال این باشه که محصول تلویزیونه و نام تولید کننده هم سامسونگه، در این حالت بیاین و مجموع قیمت رو حساب کنید، دیگه از سام ایف نمیتونیم استفاده کنیم. وقتی تعداد شرط ها بیشتر از یکی باشه، ما باید بریم سراغ تابع سام ایفز. تابع سام ایفز برای یک شرط هم قابل استفاده است. یعنی شما میتونید اصلا از تابع سام ایف استفاده نکنید و فقط تابع سام ایفز رو به کار ببرید. بیاین اولی مثال برای یک شرطی حل کنیم. مساوی سام ایفز. تفاوت سام ایف و سام ایفز اینه که توی سام ایف سام رنج آخر بود، ولی توی سام ایفز سام رنج اول اومده. یعنی اون بازه که قراره جمع بشه اول اومده. پس بازه J4 تا J20 رو اول باید انتخاب کنم. بعد محدوده که شرط قراره بررسی بشه. اگه یه شرط دارم، خب فقط یه محدوده است دیگه. یعنی J4 تا J20 و بعدم شرطی که قراره بررسی بشه یعنی خونه M3. حالا اینتر که بزنم جواب رو میبینیم و میتونیم سلول رو تغییر بدیم تا جواب بروز بشه. توی مثال بعدی ما 2 تا شرط رو میخوایم بررسی کنیم. پس اینجا دیگه قطعا باید از سام ایفز استفاده کنیم.
خب اول سام رنج رو باید انتخاب کنیم، یعنی J4 تا J20. بعد باید ستون شرط اول رو انتخاب کنیم. پس من یه آلتو اینتر میزنم که منظم باشه و شرط اولمون تلویزیونه. پس ستونی که باید بررسی بشه G4 تا G20 هستش. توی ستون نام محصول دنبال چه چیزی میگردیم؟ دنبال تلویزیون هستیم. پس این سلول رو انتخاب میکنم. خب اینجا ما شرط بعدی رو میخوایم وارد کنیم. پس اجازه بدید دوباره آلتونیتر بزنم که بیاد سر خط. حالا میخوایم ستون دوم رو بررسی کنیم، یعنی کریتریا رنج 2، بازه دوم که میشه H4 تا H20. توی ستون نام تولید کننده دنبال چی میگردیم؟ M7. و این همینطور میتونه تا بی نهایت ادامه پیدا کنه، یعنی حتما اول سام رنج یا محدوده‌ای که قرار جمع بسته بشه، بعد دیگه به ترتیب بازه شرط اول، شرط اول، بازه شرط دوم، شرط دوم و تا آخر. خب اینجا چون دوتا شرطه، پس من دیگه پرانتز رو میبندم و اینتر میزنم و این گزینه ها رو میتونیم تغییر بدیم و نام تولید کننده رو هم تغییر بدیم، مجموع قیمت رو ببینیم. مثال بعدی هم که با 3 شرط میخوایم انجام بدیم. دوباره سام ایکس رو تایپ میکنیم، سام رنج محدوده که قراره عددهاش با هم جمع بشه، قسمت بعدی ستون شرط اولمون G4 تا G20 و شرط اولمون دوباره آلتو اینتر میزنم، ستون شرط دوممون H4 تا H20، شرط دوممون دوباره آلتو اینتر میزنم، ستون شرط سوم I4 که نام کشور هست، I4 تا I20 و شرط سوم اسم کشورمون. اینجا الان 3 تا شرط داریم، پس هم ستون و هم شرط باید انتخاب بشه. اینجا ترتیب شرط ها مهم نیست، یعنی من میتونستم اول بیام و شرط کشور رو بررسی کنم، یعنی ستون I4 تا I20 رو اول انتخاب کنم و بعد M12 رو بنویسم، بعد بیام نام محصول و نام تولید کننده رو بررسی کنم. اینجا اصلا ترتیب مهم نیست، چون همه این شرط ها باید برقرار باشه تا عددها رو با هم جمع کنه. یعنی هم توی ستون نام محصول نوشته باشه تلویزیون، توی نام تولید کننده باید نوشته باشه شیائومی و توی نام کشور نوشته باشه کره جنوبی تا عددها رو با هم جمع کنه. مگر این 3 تا شرط برقرار نباشه در واقع عددی نیست که با هم جمع کنه. فرض کنید که اینو بذاریم سامسونگ، میبینیم که اینجا عددهایی پیدا میشن که با هم جمع کنه. پس ما توی این ویدیو با 2 تا تابع ریاضی دیگه آشنا شدیم. یه خلاصه اگه بخوام بگم، تابع سام تمام عددهای یک بازه که ما انتخاب میکنیم با هم جمع میکنه. تابع سام ایف فقط عددهایی از اون بازه رو جمع میکنه که یه شرط خاصی رو داشته باشن، که تابع سام ایف 3 تا آرگومان داره. در تابع سام ایف اون بازه که قراره عددهاش با هم جمع بشه آرگومان آخره، حتما آخر باید انتخاب کنیم. تابع سام ایفز میتونه چند تا شرط رو همزمان با هم بررسی کنه و اگر ما یک شرط هم داشته باشه بازم میتونیم از تابع سام ایفز استفاده کنیم و متوجه شدیم که این ترتیب شرط ها هیچ اهمیتی نداره. تابع سام ایفز دارای بی نهایت آرگومانه، یعنی ما اول باید توی آرگومان ها ستونی رو انتخاب کنیم که قرار عددهاش با هم جمع بشه و بعد از اون بی نهایت میتونیم شرط اضافه کنیم، به این حالت که جفتی جفتی باید انتخاب بشه، یعنی ستون اول ستون شرط 1 بعد شرط 1، ستون شرط 2 شرط 2، ستون شرط 3 شرط 3 و تا آخر. شاید دلیلش همین باشه که توی سام ایفز اون سام رنج یا محدوده که قرار عددها جمع بسته بشن اومده اول، ولی توی سام ایف آخر بود. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید،
کانال ما رو سابسکرایب کنید. فایل تمرینی رو از کانال تلگراممون دانلود کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.